دو حمله تراژیک تروریستی علیه آرژانتین، جامعه یهودیان آن کشور و همچنین اسرائیل به دست ایران و عوامل تروریست آن در حزب الله صورت گرفته بود. شما باید از ایران بپرسید که چرا اصولاً آنها این حملات را برنامه‌ریزی کردند. آنها از انجام عملیات تروریستی در پی به دست آوردن امتیازهای سیاسی هستند. پرسش اساسی همین است: چرا تروریسم؟ این یک حادثه تراژیک بود که در خاک آرژانتین اتفاق افتاد و هنوز پس از 30 سال تحقیقات درباره آن ادامه دارد. اما ما دقیقاً می‌دانیم که چه کسی آن را انجام داد. تروریست‌ها و رژیم ایران عامل آن بودند. تحقیقات در مورد حمله به ساختمان سفارت اسرائیل بر مبنای قوانین آرژانتین به عهده دادگاه عالی این کشور است و من باید بگویم که متاسفانه این تحقیقات چندان پیشرفتی نداشته. من حتی نمیتوانم درک بکنم که دلیل آن چیست. تحقیقات دیگر که بخشی از وظایف سیستم قضایی آرژانتین است پیشرفت داشته و از بخش‌های گوناگونی تشکیل می شود. یکی از بخش‌های این تحقیقات که در سال 2000 آغاز شد و دادستان آن آلبرتو نیسمان بود، به این نتیجه رسیده بود که چه کسانی مسئول حمله تروریستی با ساختمان آمیا هستند. در پی آن 22 اعلان قرمز از سوی پلیس بین‌الملل اینترپل علیه مسئولان عالی رتبه و حکومتی رژیم ایران برای دستگیری آنها صادر شد که تا امروز هم پابرجاست. باید بگویم که حمله به سفارت اسرائیل و پس از آن ساختمان آمیا بسیار شبیه هم بودند، ولی با توجه به اینکه تحقیقات درباره هر کدام از چه مجرای قانونی دنبال شده، تحقیقات در مورد آمیا پیشرفته تر بوده. اما تحقیقات در خود اسرائیل به این نتیجه قطعی رسیده بود که چه کسی و چگونه هر دوی این حملات را انجام دادند و هیچ شکی درباره آن وجود ندارد. حتی نامها و مشخصات عوامل این حملات هم برای ما شناخته شده هستند. البته من اینجا نمیتوانم این افراد را معرفی کنم، اما اگر شما به اسامی اعلان شده از سوی اینترپل مراجعه کنید متوجه آنها خواهید شد. من نمیدانم عوامل این حملات تروریستی پس از آن چه شدند و کجا رفتند، اما تا جایی که میدانم برخی از آنها در خاورمیانه هستند. آنها قطعاً در اسرائیل نیستند. آنها احتمالاً در خفا زندگی میکنند و حدس میزنم که آنها میدانند که ما آنها را شناسایی کرده ایم. فکر میکنم صدور اعلانهای قرمز از سوی اینترپل یک تحول بسیار مهم بود. متاسفانه دستگیری افراد نامبرده از سوی اینترپل امکان پذیر نبوده و به وقوع نپیوسته. بمب هایی که این تروریست ها از آن استفاده کردند فرقی میان قربانیان عملیات آنها نگذاشته و مردم آرژانتین، یهودیان آرژانتینی و دیگران همه در اثر آنها در خاک کشور کشته شده‌اند. متاسفانه برخی از عوامل این عملیات تروریستی در درون رژیم ایران نه تنها آزادانه به کشورهای دیگر سفر می‌کنند، بلکه به ترفیع مقام دولتی هم رسیدند. من مایل نیستم اینجا اسم کسی را ببرم، اما برخی از آنها در زمان دست زدن به این حملات از کادرهای پایین حکومتی بودند، ولی امروز از بالاترین مقامات رژیم ایران هستند. پرسش اینجاست که چگونه تروریست ها امروز از رهبران یک کشور هستند. من به لیست نام‌های اعلام شده از سوی اینترپل نگاه می‌کنم و از خودم می‌پرسم آنها کجا هستند و برای من پاسخ بسیار روشن است.